سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب و عالی باشه و از زندگیتون لذت ببرید. ما الان تو محدوده میدون صنعت هستیم و میخوام بخشای جدیدی از منطقه شهرک غرب تهران رو بهتون نشون بدم. اگه یادتون باشه روزای قبل چند تا مرکز خرید تو این منطقه رو بهتون معرفی کردم. لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم که اگه دوست داشتید تماشا کنید. تو این ویدیو با حال هوای شبونه مردم این منطقه همراه میشیم و توی یه مرکز خرید معروف قدم میزنیم. بعدش هم یه اجرای زیبای خیابونی رو میبینیم و لذت میبریم. پس با من همراه باشید و لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید. از همتون ممنونم. گوش کن با لب خاموش سخن میگویم، گوش کن پاسخم گو به نگاهی که زبانه من و توست، من و توست، من و توست.